آدمای اهل نیستن که اینا توی زندان هستن دیگه. اگه اهل می بودن توی فامیل خود می بودن. حال تکاندی وقت می تکاندی وقت بخیزین حال یک کس میایه ببینه یا حالت باز من چی کنم که تو کار کنی فقط اینجا سالشه؟ اینجا 5 سال است که هست 5 سال است که هست چرا؟ شوهر خواهدشه دوباره بگیم جرمتون چیه؟ نه یک بچه رو دوستشون برم حکم تو گرفتی؟ 4 سال اسمم کریم است و تخلصم همدرد است. از ولایت بغلان هستم. دیگه جرمم همراه شوهرم پیش از نکاح شدیم. دیگه سنم تقریبا 20 سال است. و یک بچه را چه قسم دیدی بود؟ روزی که دیده بودم یا آمد پشت من گفتم چرا پشت ما آمدی؟ گفتم نمیخوای. بسیار عصبانی شده بودم. گفتم تو پشت ما آمدی؟ از چیش خوشت اومد؟ از قد و اندام و از موهاش از کلش خوشم آمد. فرمات پای ازی بچه 14 ساله ده مواد فروش مواد فروش هم هست که هسته کریمه نیشی 74 اینو برو اول جرم جزایی به خاطر از که قبل از نکاح زنا صورت گرفته به اون خاطر باید جزای خود ببینن. در ناحیه 10 گرفتار شده از به اینجا حبس شده با نامزادش فعلا انجام داده حمل گرفته جرم جزاییش هست. روزانه که بیکار میباشم برش هر چیز نوشته کده میرم. نکردم بی وفایی زیر خط گرچه دور شدم.
کردم بی وفایی، گرچه زیر خط دور شدم. همه چیز را تحمل کرده در گوشه زندان مظلوم شدم. کلی که داخل است داخل پنجره همه بند است نه کل بند است کل داخل پنجره بیرون پنجره پایواز بیرون پنجره پایواز است. مگه همینجا سکن میگه 5 سال که در 7 سال تیتره و بسیار وضعیت خب تو در زندان بیایی مادر چیزایی رو ببینی که بیخی هوشت بره هوشت اگه سکریتی نسواری چرسی چیزایی رو ببینی مادر اینو میاره که یک کس سعی کن اینجا بیامد تو گوش کن 60 ساله کدی بچه 20 ساله گفتم مادر مرسه گفتم در یک آقای پیر من گفتم تا گفتم تا قبل من گفتم در آقای پیر عاشقم شده من میخواستم برای آقای خدا یک چی کنم که من اینا خدا موزر ما قبول میکنه نمیکنه اینجا زنگ من آقای گوش نمیشه تو نگفتی که همین کنم همین مشکل نداره تو برش نگفتی؟ یالا کلی که خبر داد کلمه تو یک کم میزنی خبر داشته باشه من سوال امیر بیسود کشم چی میگم؟ کلی که خبر داره برای این دبازش فامیلی بچیم یالی که خدا اولا نمی کاری هید نمی کردی بعد کبیدی که کردی یالی که کردی کلی که خبر داره خود یالی که کلی که خبر داره حتی یک خوشش تو خبر داره یالی که خبر داره آن باشه دیگه یالی در دنیا هم بیا کلی که خبر داره اگر نه کلی خبر داره که مگه اینمی چیز است کی را تن میتم خدایم کارا کرد که تو افتادی زندان چه کار کرد؟ زنگ زد به سر پلیس؟ خودم بگو که یارسی میکنی بگو نمیکنی من چی میکنم من بندیت میکنم باز کاکاش گفت برو هر سو میره دست دازد گفت من تر با بیدرزادی خود نمیگیرم وقتی که دوست داشتم دیگه البته چطور کنم دیگه حالا که دوست داشته باشم دیگه این کار نمیشه گفتم او خدا چطور کنم من ایران ماندم گفتم باز در ولایت بردم بسیار پشتش گشتم و من گفت که تو وایسا که نامزد گفت کار غیر قانون کردی باز با من گفت که کار غیر قانونی یعنی چی؟ کار غیر قانونی یعنی که پیش از نکاح ما بستر شده بودیم بعد از سر از این منم گرفت نامزاد ما اینا باش که فردا میگه که نکاح میکنیم در ولایت میبره پیش قاضی باش که اوجا چی میگه چی نمیگه باندی از خاطر کرد که مرا اعلام میتونه و ما دو سه مرا اعلام میتونه از پیش ما میره این مشکلی نمیخواد ما گفتم نه اعلام خب گاگم سر ما دیسی آمد ما در هتل بودم که سر کارم که آمد سرم چهار اول خو چی کار باید ایجا نمی آمد بین خود باید جور می آمدیم حالا فعلا خوش هستیم ما خواستم فیروز جان تو را بگویم که تو اول مادرت خانه و روان کرده بودی نامزاد رفته بودی اول؟ خواستگاری خب صحیح کل چیزا گرفتیم علتی که حالا سر ترس کردین یعنی پیش داروسی کردن تو اینمی خیانت کردن که امی دوره نامزادی آزمایشی رو میگن آره آزمایشی خیلی مهم امی آزمایش در طول 6 ماه یک ساله که دختر با بچه را نامزاد میوشه این خواص او را میوه داره و خواص او را یا برعکس دیدی که خواص یک رو داشته باشن اون یک کار دیگه را کردین که باعثی شده که به جزا برمشون کنه پس پیش از عروسی امی بیاغلی تو هم دختر طلاق کرده فامیلا اینجا مشکل چی نیستن نه پلان نه یک ذره که جزا رو دیده امی که خودسری کرده نه چی نه یعنی نگاه پیش خود دعا میکنی کاش که میره هیچ نمیدیدم همین تو یک وقت درد دلت میگه بله چرا نه خب این چی فامیل هست دیگه
این موضوع اینجاست که در افغانستان یک حکومت اسلامی است اینجا. این شکر الحمدلله کل جا مسلمان هستند. همین که مثلا مرتکب فعل زنا میشد این خودش یک جرم است. این که از خانه شوهر خود فرار میکنه خود سر میره این جرم است. این خود جرم در اسلام این جرم پنداشته میشه. دلیل چی است؟ من همینقدر معلومات دارم فکر میکنم فرار منزل در پالوش زنا میشه. یکی همراه یک کسی فرار میکنه باز میرن همین چی میشه؟ زنا میشه که اینا باز قید مبرای سرشون. دوشه بعدی ما از حلیمه و زیاجان است. کیسش از فرار منزل از حلیمه و نگهداری غیر قانونی موصوفه. در شرایطی که ما قرار داریم یک زن بی وقت برآمدن خود به خود نشان میده که زن درستی نیست. نمیفهمن که وقتی یه دختر از خونه میزنه بیرون حتما یه مشکلی داره. کار کرده بودی؟ تنها کاری که کرده بودم من از سر کار می اومدم باید ساعت 4 من خونه، یعنی فامیل کاملا خشن، کاملا از اجتماع دور، یعنی فامیلی که با کارد و چاقو با اینجور چیزا صحبت میکنم. از ترس از این کارا خونه نرفتم. ای از ترس مادر خود که باش که مرا مادرم دوین نکنه، نزنه، دو نزنه، ایدم خانه مبمال. بعد از 6 روز بعد مرا استخبارات گرفت. جرم از را پت کردی؟ هر قدر فامیلاشان جستجو کردن نیافتن. توی زن الخانه چرا پت کردی؟ پس بالای از این کارهای دیگر هم میکردی. چرا این کار؟ یعنی امکان داره موضوعات امی بچه ها را بیاره برش، کدام قاچاق سرش بکنه. وقتی که اونجا میبره اینا دیگه به خدا معلوم که چی گپ میشه چی گپ نمیشه. منتها من گفتم یا که قاچاق میشه یعنی خرید فروش میشه خود از این، یا ای که بالاش فیل انجام میشه. نه به فروش نبود. در فروختن از این کدام گناهی فکر کنم از اونها نیست، چون مقصر خودش است. از اوضاع برآمده مستقیم میرفتی خانه، یا پس دوزه میبودی میگفتی نفر از نفر اوضاع کمک میخواستی که مرا ببر کشور ما کمی از شعور و به درک به دورن، اعصاب من و اینا خراب میکنن. هر کس از راه میرسه گناه رو میندازی گردن من، ولی من از اولم بیگناه بودم. اگه شیرینی نمیخواست واسه چی الان یه زنی که موش سفید شده اینجا زندانی باشه، پسرش اونجا زندانی خودش اینجا زندانی؟ من اعتماد کردم. من خاطر از اینا من خودم 6 روز تو نفروختم، مال وقت استخبارات اکرام روز به خاطر اینکه که میگن گناه توش خدا دمی داخل. خیلی سال من خود یک کم آوردم دیگه. تو نفروختم بوری آمدی خانه من خانه من تو رو گپ نمیزنم. گپ من گوش کن بچه، یک دفعه گوش کن. شما رفتین جلوی قاضی؟ من نرفتم، ولی اگه برم من میدونم همه گناه سر منه. چرا؟ چون من نرفتم خونه. چرا؟ چون من هر چقدر بگم از ترس فامیلم. نام مصابر است، فرزند غلام حضرت، جرم معلوم نیست به خاطر که ما کمان هم. تو میدونی این چه کار کرده؟ عاشق شد. عاشق پسر بسیار مقبول، بسیار قشنگ، بسیار زیبا، بسیار دلچسب. دوست داشتن جرمه. همینجور که این کوچولو کسی رو دوست داشته الان اینجاست. جرم تو چیست؟ چیز نه، مطیق شیطانیت شده بود مرا اینجا آوردن. چه قسم دیدی شده؟ کجا دیدی شده؟ میرفتم مکتب. من که مکتب میرفتم اون رخصت میشد از دم رنگ تیر میشد. خوشگل بود که خوش کرده. این یک شوهر آینده خود انتخاب میکنه. بالای خدا یک شوهر حق دارم، باید به صلاحیت خود به انتخاب خود بگیرم. دختر صلاحیتش باید به دست خودش باشه. به نظر شما این جرمه؟ بدون جرم که یک کس جرم نکنه، جنایت نکنه، هیچ چیزی نمیریش و هیچ وقت اینجا نمیریش. اما این دختر یک بچه را دوست داشته. اما تو بکنه یک بچه را دوست داشته، باز میخواست گوره بگیره. من دختر است، صحیح و سلامت است، من تو
اون بینمی جرم بینی شاید این نکاشه. به نظر شما این جرمه؟ نه به نظر قاضی جرم نیست شاید باشه. به نظر تو این جرمه؟ نه خیلی. نه. هیچ اجازه ندارن تا وقتی که نکاح نکنن. وقتی که نکاح شد معلومات پیدا میکنن یکی به دیگر نزدیک شون خیلی. قاضی پرسان بکن تو چی جرم کردی؟ من سر دوست داشتم شاید دیگه من بچه را دوست دارم میگیرم تا آخر کار زندگی میکنم. یا آل زندان میبینین با چه اساس پر است؟ سابق قدر پر نبود. اینمی عزیز که آزادی به موقع برشان داده شده. جرم از قتل 18 سال قید دارم 6 سال سپری کردم. اشوارم و دلت میخواست که همچین اتفاقی نمیفته؟ بیفتد دلم میخواست. من الکی نمیگم که راست میگم. با اونجوری مردا باید دمی رفتار. با بچه هایی بود با زنایی بود رفتارم. خانمم داشت بچه های کوچیکم داشت زنا میکرد. بعد چیکار؟ با پسر من نه با پسر غریبه. اینقدر دختری بود با اینقدر دختر 7 ساله. اصلا کار خوبی کردیم ولی در دولت ما این جرم است. اگر خودشان دستگیر میکردن باید سنگسار میشد. وقتی که دستگیر نکردن من نخواستم که دستگیر کنن. خودم کشتمش. بس حال احساس دردم ندارم. پشیمونم نیستم. خیلی خوش هستم. به نظر تو من کار خلاف کردم، کار بدی کردم؟ نه به نظر دیگرها معلوم میشه کار بد کردی. به خاطر از اینکه تو زندگی تا درست ساختی، به خاطر از اینکه کسی را که دوست داشتی امور را خواستی به دست بیاری امور را به دست آوردی نخواستی. اگر تو را پدر و مادر به رضایت خودشان میداد به کس دیگه میداد تو از او رضایت نمیداشتی زندگی صبور و صبور پس به طلاق سرتان به طلاق میکشید. من مثلا فیروز دیدم وقتی طرف از او که سعی میکردم بیخ من را خواهی برد. گفتم باشه نباشه اینه میگه باشه. نگمی دوستی را که ما کردیم دیجا بین شما یا این به نظرت خوب است که دیجا رسیم یا نه؟ یا کار بد کردیم؟ نه به نظرم خوب نیست کار خوبی نکردیم. خیلی پس خودت چرا اینجا آمدی که ما کار خراب کردیم؟ خودت چرا اینجا آمدی؟ چون که خودت تصمیم دادی مرا کسی خیلی تصمیم خراب کار خوب کردی سرنامه زندگی تو بگو جور کردی. کسی را که دوست داشتم به دست آوردم. طبعا دیگه خوب است. به نظر خودم خوب است. به نظر دیگه بد است. به خاطر از این بد است. ولی کاملا بیگناه. ما خانم چلوهر خونه با دوست پسرش در حین خوردن ماکارونی گرفتن آوردن بیگناه. خیلی منظری خورده باشه خانم. دیگه بشینیم با هم غذا بخوریم. پسره که اومده زن همسایه‌شون کارمند پلیسه. اونم زنگ زده اطلاع داده اومدن دوتا رو گرفتن. اونم چی؟ موضوع پرونده چیه؟ اقدام به زنا اینجوری نوشتنش در حالی که اثر سفره گرفتن آوردن بیچاره. غذا میخوردیم. دستی؟ دیگه کار نمیکنی؟ نه. کن. خانه خودم. ما گناهی نداریم چرا به گناه میاره بندی نکنیم؟ خاطر چه پرکتا خالیز؟ نه دولت زیاد است میاره ما رو بندی میکنه. شما بخیر آمدید. بر جرم که شما را گیر کرده بودن گرفتار کرده بودن باز در راپورتان دکتر چی نوشته کرد؟ در راپور دکتر صحیح نوشته کرده بوده دیگه.
پاک است یا چطور؟ پاک است، منفی است. منفی است، پاک است. من دختر است، صحیح و سلامت است من تو. اون بین نمیچرم بینی، شاید این کاشه. خوشگل هست، خوشتیپ هست، آقا هست، پولدار هست، درک داره، شعور داره، میدونه سر من چی مده. باسواد هست، همه چی داره. خلاصه جونم، ایمانم، زندگیم برابر با اینه. اگه اینو از دست بدم خودم هم از دست رفتم. علاوه چه خودم خوبش است. مهم چقدر خوبش بود پالیم ششتای بود. دلش میخواست، نه میخواد. میخواست نداریم، میخواد. با بچه این؟ آره. سرش بندی شدم، در زندان آمدم، نمیفهمی. بچه امام در سر زندان در سر زمین بندی شد. نشد؟ میگه به این خاطر میخوام این با پسر من عروسی کنه، چرا که من به خاطر این زندانی شدم، پسرم زندانی شده، حیثیتم به باد رفته، آبروم به باد رفته. فقط دلیلش همینه. دلیل قاطع کننده نیست. بعد به منم کار نداره، اصلا کار نداره، اصلا که خرج من از کجا میاد، مخارج من از کجا میاد، آیا من از زندگیم راضی هستم، آیا نیستم، آیا من بچه اینو دوست دارم، ندارم، اینا واسش فرق نمیکنه. فقط یه چیز واسش مهمه، چرا اینا به خاطر من زندانی شدن، من با پسر این عروسی کنم. تمام. دوستش داره نی؟ ما امروز هم با موافقت رسیدیم که درست است گفتم. چی خوبی داره که شما رو وادار ساخته که امروز عروسی کنید؟ کدام خوبی ندارم. من تو بود که این در خانه ما که در آمد همین گپ سر ما و شما قوان هستیم که یک صدا کرد که ما تو را بگیرم. ما مجبور شدیم که ما ایده گفتم که ما تو را میگیریم. امو که یک چند دقیقه برای ما قصه کرد که ما کدام شخص بی پرده ما نیستم، نگاه من نیستم. به می خاطر مرم گپ و سخنش خوشم آمد. به همون خاطر من گفتم بگیریم. به خاطر که یا اگه میخواستن عروسی کنن یا آمدن به محکمه یا فامیل خود روان میکردی بچه به فامیل از به خواستگاری. میگه طلاق گرفته. اگه طلاق داده باشه میتونه از رای ازی که این فامیل خود باید روان میکرد به خواستگاری خانه از میکنی که امی امرای بچه تو عروسی کنه، امی خوشبخت میشه، با آرزوش میرسه. بچه تو میتونه این رو تامین کنه، از لحاظ مالی، از لحاظ جانی، از هر نظری بچه تو رو نگاه کنه میتونه این سالش جور کنه. 10,000 روپیه ماش است دیگه بس. ببین تلاش یه آدمی هستم که تو جیبم پول پر نباشه دلم جمع نیست. حقوق این چنده؟ 180,000 140,000 تومان. لباس شیک میخوام، خونه شیک میخوام، ماشین نمیخوام ازش، رفتار خوب میخوام. حداقل خیلی کم روزی 20-25,000 تومان تو جیبم باشه. روزی نه، هفته ای. تو فکر کن 2,000 تومان نمیتونه بده، 20-25,000 تومان چجوری بده؟ چرا یک دختر خانه رو برش نکاح کردن نمیگیری؟ این سوالی رو جواب بده. من میرم دوست دارم. اصلا میدونی ضرب مثلا شنیدی میگه نه چک زدیم نه چونه، عروس اومد تو خونه. این میخواد نه چک بزنه نه چونه نه قرونش مصرف بشه، دختر مردم ببر تو خونه. این من حرف دلشو واسط بگم. بچه یه حلقه طلایی میارن دستم میکنن، یه 60-70 هزار تومان قیمت داره. خب یه زنجیر ریزه میارن گردنم میکنن، یه لباس سبز نکام تنم. خلاص بیا بریم تو خونه عروسی کردی، عروسی کردم. یه خرج داره، مخارج داره؟ نداره نه؟ اگه برن یه دختر خونه رو خواستگاری کنن 100% یه 13-14 میلیون تومان مهر میذارن واسش، یه 2-3 میلیون تومان شیرباه میذارن واسش، یه 10 میلیون تومان خرج مخارج عروسی و تالار و طلا و نمیدونم دیگر میذارن واسش. میدونی بیچاره میشه. دلیل واضح‌تر چیه که من این شرایط اینو قبول کنم؟ چون من بیوه دل نداره، بیوه آرزو نداره. ما در سنوی بسیار ما سنوداری خوب تیر کردیم. امسال 8 سال شده که سنوی ما هستم. این فامیل دیگه تشتو میکنی؟ فامیل دیگه مخواهد دیگه چی؟ زنت دار؟ مخواهد دیگه متوازه. او چی میگن؟ چیز نمیگه، او هم رضایت دارم. رضایت دارم؟
اولین زن است که رضایت داره بالای شوهرش دیگه زن کنن. راستی؟ رضایت داره؟ آه رضایت نه. خود رضایت داری که شوهر بالای دیگه زن کنه؟ نه. به نظرت علیما یه کار غیر قانون کرده؟ آره. اما خودت که آدم کشتی. آدم کشیم جرمم هم قبول دارم. الان باید من تو زندان بشینم، بعداً بیرون شدم از اینجا این کار دیگر نکنم. تو فکر میکنی تقصیر خودشه اینجا؟ آره دیگه تقصیر بابام هست، از بابا بزرگم هست، خود تقصیر خودش هست. الکی از خانه بیرون شده، جا نیافته، با پسر دیده این ورداشته تو خانه برده، بعدش کار تمام دیگه چیکاری؟ گناه چی؟ کاری که کردم کار بدر رو باش نکردم، سرم همین بار میگه حرف تمام شد. اگر میخواست که اونجوری عالم بکنه خیلی کیف میکرد بعداً رست. جواب نسیمه در مورد من اشتباه میکنه. اینو 100% بهش میگم نسیمه در مورد من اشتباه میکنه. من با پسر این رابطه قبلی نداشتم، مجبور شدم رفتم خونه این. از اولم گفتم نمیگیرم، آخرم گفتم. گفته که برادرت باشه، باز چرا بوسیده از لبایت؟ اها. ایره دروغ نگو. صحیح چیزی که قانون دین اسلام در سر تو دروغ نگو. او زن پیچه سفید است. تمام. با یه بوسه هیچ چیز از من کم نشده. بارم بهش گفتم من تو رو برادر گفته بودم، ولی تو اون روز جلوی زنت این کارو کردی. اشک زن خدا وکیلی زنش گریه کرد. وقتی دید شوهرش همچین رفتاری در مقابل من کن، زنش گریه کرد. گفت ان شاءالله خدا هر دوتون رو جزا بده. خلاص شدی همشیره، کالای تا جمع کو، دختر تا تیار کو که نمیبری تا ندیگه. خلاص شدی هر دو تا. چیزی دولتی رو نمیبرین، صرف کالای شخصی تا نمیبرین. تلاشی میکنیم بزود تلاشی میکنیم. ها؟ خلاص شدیم برین دیگه. زنا رو میکنیم؟ زنا و گناه. راجع با امان خدا بخیر بود. تو ماچ کت. تو ماچ کت. و تو برو چالری هایت نبیگی. امیده چی شد؟ میگم من به مردم راسیم و نمیاید اجل وقتی بدی گذار اجلم ناز میباشه بانه برقد الله اسم احمد ضیا نوری است، وکیل مدافع در دفتر قانون قشتونکین و میخوایم از او در محکمه دفاع بکنیم. قضیه این است که دختر با پسر به اسم عباس رابطه دوستی داشتن که به این اساس اینا آمدن در خانه خود خواستن. فقط 3 معاینه که ازی گرفته شده در قسمت بکارتش گفته شده که بکارتش سالم است. فقط یک نظر بسیار مجهول و گنگ که دی داده شده اوی است که گفته شده که معصری معقدی که است این دخالت صورت گرفته. سوال ما دیگه است، من به صفت وکیل مدافع آیا چی گونه دخالتی؟ دخالت میتونه انواع مختلف داشته باشه که باید نظر تبع دین نظر مطلق میداد. بعضی از موضوعات دیگه هم است که از نگاه فیزیولوژیکی این اگر اسهال مزمن هم اگر باشه این یک قسم حالت دخالت به خود نشان میده. اتهامی که بالایش وارد شده اتهام لواط است و در ضمن یک رابطه نامشروعی است. در این رابطه قانون اسلام وقتش که شدیدتر گفته شده، یعنی مجازات لواط، حتی لواط یک چیزی هست که قانون اسلام چیزی رو پیش بینی نکرده چون منع است. زمانی که لواط منع شد بنابراین مجازاتشان پیش بینی نشد. و در ضمن والدین از این 2 نفره والدین از این 2 نفره ما بخوایم که اینا آیا رضایت دارن با می ازدواج یا خیر. در صورتی که اگر رضایت داشته باشه اینا از ازدواج کنن بهتره.
برای سال که اگر میری برو برو که رفانه طلب کردی بگو که برادر این رقم هست بنفع بچه تو هم هست دیگه این موضوع هست که کار کرده اشتباه صرف شما شد ما تا این ادعا میتونم که تو حد که حرمت منزل بچه تو ناحق آمده در خانه ما چرا ما اون وقت میتونستیم که رو به قتل کنیم به این خاطر زمانی که ما این کار نکردیم شما بیاین این کار رو بکنیم که پیش از این که عروسی شود ما ایستاد است من وقتی که بخوایی برم ما میارم در خانم قضی گپ میزنیم نگاه میکنم خدا داخل به وجود مرا سعی کرد. چه قسم یعنی یک ماینه از خودت گرفت؟ خب دیگه ماینه که اگر می قسمت هم ماینه کدک میگه که راپور تو به علی تو مثبت آمده. چه فکر میکنی که چرا بر تو راپور مثبت روان کرده؟ تو چی دقیقا مثبت نامده؟ دقیقا مثبت نامده گفتم مداخله. حالا ما او را هیچ قبول ندارم. ناراحت نشدی؟ نه دیگه کار قانون دیگه چرا آدم ناراحت شد. ما این است که مثلا امی محفل عروسی تا به خوبی بگیره چه زارمان در دلت نمانه؟ بله میتونم. اقتصادشون برآورده است میتونن دستشانی واسه کشیده. واسه زیر دارن که تر باشه شوکت رو برن خانه. هر جوان یک واسه داره که باید آرسی کنه. من میخواستم به یک خوبی به یک دلیل عروسی شوم پدر مرا به دستش بده با لباس سفید مرا بکشه به خانهشان داخلشم. من یک آرزو امید داشتم. من انت مگم از همیش منصرف شدم. من این قسم یک آرزو رسید. ولی ما قدر میفهمم انجینر سے سن 67 رسیده. سن 67 تا میالی. قدر میفهمم که آبروی مرا برد، از قوم مرا برد، از کاکا را برد، از خیش قوم سیاه شریک مرده زنده مرا کوتاه ساخت، از قوم. به خودش هم آبرو نمانده، در ما مردم هم نمانده. از کوچاک تیر میشد خود کلی خود پیش دیدن. یعنی تو پیش میتون تیر میشد. که مرا همه قوم گفتم چیزی نگه، خنده نکنه سرو. کریمه باید ابوی ما سعی میکرد که پدر مردم من ترخاری کشید باید یک جای شاور کنیم که پدرم یک چند روز یک چند سال عافیت در خانه بشینه از ما خیر ببینه با شاور میکرد بریزای میکرد با خوشی میگفت چند دفعه خانه آله اولی آله گفت او خود اولی داشت هر چیز داشت از وطندار خوب ما خواستگار آمد نکرد. اینو رفته کتی ما که نیت پند دیدیم را. اینالی رسم نانا دریاج ما مردم است من بیادم دختر خودش آورد 5 لگه پای گرفت 5 لگه گرفت زندگی شام خوبه. بچه جان خدایا کدایت نفهمیدم این نمینجا نفهمیدم و هیچ اگه میفهمیدم و کی پیروزه میموندیم نفهمیدم بچه جان او دا کرکه بلدرش مونگاقی کوتی که مونگاقی کوتی که مونگا نپوپیدو بس دالته دوی کار جوړ کړو دا ورته راتلله بچه خو ملامت نیست بچه ما تا گفت نمی ملامت است ما نفهمیدم که سرش یا این رقم رفاقت داره و تر هزاره و افغان بسیار فرق داره. حالی دختر خو هزاره است یعنی شما هزاره خوش نداری؟ نه هر سړی خپل هسته
زه خو نه وم پسې تللې یما زوی خو نه و تللی پسې نور هغه خو نه و تللی پسې که نه خپله په زور یې هغه کوله که نه بچه ما را قدم خوش داره خوش اگر نداشته باشه بچه ما بخشش دیگه پیدا میکنم چرا وای زهرا همه دختر به نام پیرو شیشتم یاری دختر یک سرانوال است هغه کده بیخیه وری موږ صبر کوو که خدای خپله هغه کړله هغه خو موږ نه ورسره کوو دا هماغه د خیر د زوی ته به مې بله چې خدای ورکړي وبه یې کړمه ما خوشش دارم افغان است او غیرت داره بی ایمان خو نیست بی غیرت خو نیست او اجازه ورکړې وه که نه د بندي شوه کریمه دا کار کوو که نه چې هرې خوا ته تلله هغه یې وو دا د شپې زه وګوره مونږ دا خو مې سړی ده که نه مونږ خو هغې کوټې کې څملاستلو سل وارې مې دې مور ته ویله چې ګوره اولاد یې در هغه کړ دې باید تېر کړ نه هغه کې ده ما خب مجبور شدیم که به خاطری که این بدنامی زودتر خلاص شد در اینجا کاری به مراد کردیم گفتیم زودتر خلاص شد بدنام نشه فیروز چی بدنام؟ فیروز خب مرد است چقدر داره؟ ما خب سیاست است ما خودش چیزی نگرفتیم اینجاش هنوز ما خودش چیزی نگرفتیم این دست منانه دیگه افغانی رو خودت خودی دیگه بلد است اگر چی توی میکنه 60 تا باش چه شال اگه پی مالکه میره در هتل و با سیره که داریم لگ عملی کردن چیش میشه خبر الدنيا سيدا مثلا اغي غوتي مواد غوتي دي نه سي غوته جامع غوته دا خو موږ موافقه سره کړې دي سره دی هغه شنو خوري کې دا موافقه وشه دا کوم بانګ ولرم دی خاطر ته بچه ما قلوغر بچه بود بچه بیاقل بود نفهمید چیکار نفهمید بچه بیرو بیاقل بود بچه این نمی کلکین خدا تیر میکرد و نمو کلکین پامیدیم خدا یک جای میکرد ما و ننش خدا او خانه خواه بودیم پامیدیم هزاره سرش خدا چی کرد نه خدا سی چلو چی چند نکولا قومی که قوم که او پیده چند نکولا بس ما پزوی دام توان کرو سیر جادو کولی مولی پی وکړه بس لیوانه یې ته د جلکیش د دومره تقاضا لري د دومره شیانو لیاقت نه لري نه نه لري د دومره پیسو لیاقت نه لري بالکل 1 लाख نقد 1 लाख 10,000 نقد 2 लाख 10,000 2 लाख زاتو کمش مصرف شو 4 लाख 4 लाख غریب از سوا کنه اینمی انگل داره رو پوشه بازی گدایی کنه دیگه ایرای خداست کلو خبر داست یعنی تاسی با فقنی او دوی بجای مصرف و بجای مصرف نکوی بیا پتا من توانه دا پما توانوی دا نمو کاگیو پیده دا بخل قومی تا نمو زمان گفتی مرا حوزه کار کرد در قضیه اینا رو میتونی جریان اصلی قضیه رو بر من ما دستگیر شدیم بعضی قسم که در قماندانی برای ما گفتن که اینا قصد فروش ما نداشتن از قضیه خبر نداشتم من که راپور ما را عروسش داده بود عروس امی صاحب خانه زیا جان عروس زیا جان خودت یک زن هستی که در مشکل قرار گرفتی و کوشش کنن فامیلت هم مشکلت درک کنه و کارمند اجتماعی مفاد درش موند که مشکلت درک کنه و همراه کمکاری کنه. شکر از خودت میخوانم. چرا از شوهر طلاق گرفته؟ این از خود یک خانه منظم می داشت. اولادش همراهش می بود. شوهرش دوستش می داشت. این چی ضرورت داشته که تنها میرفت و یک مرد بیگانه با موتر سوار بشه؟
قاضی میگه که اگر زن خوب می بود خیلی چرا طلاق میشد. قاضی اول گفتارش این نیست. پس جور بزنه. پدر مادر نیست. من یه شکلی بوده کردم که مشکل است. نه از شکل میگم چرا که اما تو می اما خلاص شعرم میگه. شاعر نیست، خودش شاعر جلوه میده. میخوای من یه دونه واسط بگم؟ عاشق شده ای دل غمهایت مبارک خنده نکن خب میخوای در پایت مبارک باد. شده بود برای دیگر هم بگویم برای دقیقه شنیده میره تو به نظر شجاع نیست، یه ذره ترسوه ولی مغروره. اینو واقعیت میگه. مغرور یعنی خیلی مغروره، خیلی خودشو با جنبه فکر میکنه. نه اونجوری نیست. خبر ندارم. من طرف دستی گفتم بیاین خبرش دیگه با کار کرده چرا نامدن؟ کار کرده گرد حتما کدوم چیزی گفتین که کار کرده در غیر از کار نمی کرده دین روز ما دیدم شانه نه اصلا جا میسته یعنی خدمت اول میوردی برای من که باید مکر نشید ما مکر نمیشه کوکا جان خوب من بردان چی میگم از شرط پدرم کدام شرط من مهم است خب اگر دست پدرم برای دست من نمیره خب اگر توی خرچ ندی ایواز پدر خود من میگیرم تو مسئول هستی راست میگی خودت تو میکنی درست است ما از خود چی داشتم نفر دولت داشتم خب یک جای میشد که یک جای نه درست است درست است یعنی لباسش خوبش میپوشه لباسش ساعتی که در محکمه داخل شد با همونجا جور میکنه وقت روزه که چیزی نامو خبر رفتم گرفتم چطور است؟ بی غیرت بکرده بینید برابر نه تو غیرت کلاه نپوشیدی؟ نوش جان چه برش یک کلاه ناوردین چه خبر خونمو رو می آوردی برا نزنه ایره خارجی میگه حق نداره بس خیلی یک چیزی رو بگویم به موقع هم زودتر شو دختر جان که ما از خود کار من گفتم اما 15 هیچ کم نمی کنی؟ بله در حدود توان مرد باید باشد نه خارج از توانش به خاطر از زندگی سیاست میوش فقط سر از من باشه
بعد یار حساب کنه 15 لک بکنه که فامیل پدر مادر قوم فامیلش کلش یکیتون 15 لک بکنه چیزه شد نه یک لکه چیز بکنید قانون شرعا اجازه بده این سر باید زیر بزنی بسته فامیل زیر بزنی 15 لک بس بود نمیشه ما را به خاطر گفتیم رئیس به خاطر از اینکه زندگی ما خراب نشه دیدی با خدا تکیه کو با اعتماد به نفس داشته باش اعتماد به پیسه داری تو اعتماد از سر کلگی پیدا کنه نه گفت غلطه تو اعتماد خونه ما هیچ وقت در نمیخوایم برباد زندگی خونه اگر یکی اطمینان داره سر زندگی خود چرا قبول نمیکنه و اگر اطمینان نداره 500,000 یک چیز بته برد بته یک 500 روپا به دستش فیروز چی بیا خود دارم علی آبادی نیست خیلی دامان پیسه بگیم برو دامان پیسه بگیرم پیسه بگیرم با کاکا میگه قانون جزا رو باز اون دوباره نکنه طبعا نه نیست ارزاد که سر خود با حضور امیت رقم اول 15 لک چی کردی امیت انشالله بودی که ما بری میشم ناکام بود تا نداده کس کی تا نداده کس تا کی؟ ایچه کجا تا خب معرخ ما چه خمار؟ اونم که گفتم دیگه زندگی هست مسئله زندگی هست مسئله زندگی نباشه با 1000 2500 مردم این دریش میزنه برو میگه اگر میخوای گوسفند با خدا میانم هم گوسفند دخانی آقای داره چهارشنبه پامه چی میدی ما هم در میگی خودت چند برو خیره برو مامی برو باش نه برو مامی برو که برو خانه ما بسیار جگرخون شدم امروز قد جگرخون شدم بسیار زیاد کردیم جگرخون شدم رفتیم دوتا دراز رفتیم دیگه گفتم یه عملم داشت گناه داره زنی که عامله دار باشه بسیار گناه داره چرا که ما در قرآن خواندیم اگر نمیبینی که باشه دیگه چرا قم لطکوف میکنم که نورسی هم برد میگیرم یا نه ما خو میگم باش چی میشه ما بگم بر ما تخت خواب بگی کوچ بگی چیزا بگی که من جوانم میگفت ما اولی خودم مجبور بفروشم بعد کل چیز بگیرم باز ما گفتم مگه چطور کنم خیلی خدایا یعنی بالفرضم که گرفتیم زندگی ما چطور پیش میره؟ میره کمک خودت فکر کن. تو زندگی تو چی میکنی؟ بچه اونم شوید بچه است. برو. امور هرسو میگیری میری برو. محترمان شکر صاحب منصب است کدام به خطا نیست در جای برو کارش است. محترمانی خود کار خوب است. نیست؟ محتر یک تا کل خوراز اگر گفتی اگان تا خود ما داریم
اینجا میشینی اینجا نمیشینی ببر شیرا با قرآن اگر بینمی روزی اگر از محب کده تو خوبش بیافی مرا کفر کسادا کن برو یک جای تو وظیفه پیدا کن نرواری برو کار کن ما سختگیر نیستم نه سختگیر هستم نه پایگیر هستم نه گفتی اگان تو با خدا اگر مثل ما خاندان ما واره اگر تو پیدا کردی روی مکن هر کس بازیت میتونه روزتا تیر میکنه با خدا بازیت میتونه مگر ما بازی دادن نمیتونم راستی بگم بازی نمیتونم ده عمرم ده این زندگیم اگر تو از پیش من هان تانه تربیستی بگو تو پلنالات فایشه را دوری دنیا نکش یه پیش روی نظرت بگو بچه ایلا بالی نیست بچه کدام به تربیه نیست بس فامیل پس نیستیم شکر از فامیل خوبش هستیم بچه مجرد بسیار چی داره بچه نارام پاکیزه میشی با خدا که زندگی تا نانتا کس خار بکنه زنش خدمتگار ما شو نمیشه زنش خدمتگار ما باشه و نه بگیرش برو هر سو که میری بخیر باشه خود پیسه در بانکم داره نه در زندان افتیدیم بچه‌ام در زندان افتید ما شب دور خورد خانه ما کسی نیست یک نفر نیست در خانه ما این تو به نام دختر باشه در خانه ما نیست در زندان افتیدم سرم گفتی اگان کل قوم خبر شد که دختر در خانه شان آمد از خاطر ازی بندی شد تو مزداد نشیخم دل من نامید میشه گفتی اگان تو خانه داریم در کنم مفروشمش خب دین روز محکمه رفته بودی؟ چی گفته؟ محکمه چی فیصله کرد؟ فیصله من در روز دوشنبه. فیصله نشد؟ نه. پدرت اینا آمده بود؟ آمد. امروز کسی که بندیستی و بچه در توقیف کرد؟ بچه در تربیت اطفال. تربیت اطفال از خود بچه است؟ از 18 ساله پایین؟ 17 ساله است. حالا تو دختر خانه است؟ دختر هستم. چیزی گپ نیست؟ او بچه رو تو دوست داری؟ او رو من دوست دارم امر صاحب. آل فامیل از اینا میخواه که آل خواستگاری بره و زیر با بچه خود بگیره و بعد از او از اینجا خلاص میشه به خاطر از اینکه زنا نشده یه دختر خانه است هنوز صحت است دارم امر صاحب نیم امروز فامیل بچه خانه ما رفتن که گبره بسنجن که ما را از اینجا آزاد کنن تو کدام تصمیم گرفته که تو مثال خودکشی کنی؟ بله. چه قسم یعنی؟ چه قسم؟ خودم میخواستم از 3 منزله سر لینای برق پرتایم که لنچ بود. یعنی چند بار تصمیم گرفتی که خودکشی؟ 10 بار تصمیم گرفتم مگم خوار ما نشد سایل ما نشد. یعنی عجلم نبود دیگه؟ عجلم نبود. خودت محکمه رفتی؟ بله محکمه فامیلی رفتم. محکمه فامیلی که رفتی نکاح شدی؟ بله. باز چی گفت باز شما را؟ با من دیگه چیزی نگفت گفت که نکاح شدی بعدا محکمه جزای مانو باش که محکمه جزای چه وقت تعیین میشه هنوز ماندیم تا هنوز تعیین نشده زیر اسم هفته آینده شاید باشه خود تو چی فکر میکنی در محکمه تو قید سرت مگه یا برات میگیری؟ نمیفهم به نظر من شاید قید برای سر قید خاطر از اینکه زنا شده میم باید حالا عامله دار هستی نکاح نشده بودی غیر قانونی است دیگه ببینیم محکمه چی سر فیصله میگیره به حساب کل بندی ها زیردستان است میفهمیم که سرشان چقدر قید میبرایم مثل جرم ما و رنج جرم پیشتان آمده است که باز محکمه او صلاحیت خود داره که چی سر فیصله میکنه او آدم پیش بینی کرده نمیتونه به خاطر از اینکه مختلف است سر یک زنا 15 سال قید برآمده سر یک زنا 1.5 سال برآمده در حالی که هم زناست یا هم زناست بله ما او رو گفته نمیتونیم اون نظر به خود محکمه است که چی فیصله میکنه یک 2 نفر دندان در
بیا کار دادی پیسه نه داد میگه خودش گوش نداده برو فقط یارسی باشه فیلم برداری چیزی کامل براتون نصایح تو سوچ. زحمت رو زیاد سلام علیکم. باید تفرش میشی. Ja, finden nach Hause hinten rein. Das soll ich ja was. جلسه خود رسما به نام خداوند دادگستر و توانا یعنی کریمه و فیروزنام که متهمان قضیه فعل شنی زنا می باشند و اظهار می دارد که حوالی ساعت 12 بجه شب بود که فیروزنام به اتاق خوابم داخل شد و فعل زنا را هم انجام داد و پرده بپارتم را ظاهر نموده و من وعده ازدواج را نموده است، اما در اواخر از تصمیم خویش منصرف شدم و از ازدواج با من انکار ورزیده است و از اثر مقاربت جنسی با وی حامله شدم و فعلا 3 ماه حامله می باشم. اما فیروزنام در اظهارات ضد نقیض خویش اظهار می دارد که ساعت 12 بجه شب بود که کریمه نامه در اتاق خوابم داخل شد و فعل زنا را با رضا و رغبت وی انجام دادیم. با بچه که در اونجا میفهمه رشید هست، بچه کلام هست، این میفهمه زمانی که بعد هم عملی را انجام میده، عمل زنا جرم است. درست؟ اون جرم قبول نشد. رئیس بار نظر میگه پشت ما قبل در ابتدا بود که فعلا نکاح شرعی و رسمی به محکمه منعقد شده. بعدم شد. با در نظر داشت که اینا جوان هستن میخوایم از اینی گپ تو اما انجام فعل زنا قبل از عقد نکاح شرعی صورت به نظر ما به اجازه رضایتش باشه. همین خواهش دارم که ما نی سرفراز دارم نخوانه نی دیگه همین خواهش دارم که خب مطابق احکام قانون با در نظر داشت تعدیل ماده 427 و مواد رفعت قضایی که عبارت از مواد 144 146 قانون جزا می باشد، حداقل مجازات در قوانین همین 3 ماه پیش بینی شده و ابتدای ایام نظارت توقیفی از یا 27/88 است که با تاریخ 20/10/88 مدت 3 ماه از یا پوره میشه و تا اون زمان یک سلسله اجرات اداری هم داره و یکی از اهداف اساسی دین مقدس اسلام تشکیل فامیل و خانواده سالم است. به خاطر از که اینا رسما با هم زن و شوهر هستند، بودن از یا در کنج زندان نسبت به این که در کنج خانه باشه بهتر نیست. این که با هم در خانه باشند، تشکیل خانواده بتند و فامیل هایشان، پدرهایشان، مادرهایشان از این رنج و تکلیفی که دیدن نجات پیدا کنند و همین جوانا که سرمایه های وطن است. ما باید میایم تشکر خانم سر خدا حافظ. تشکر مبارک باشید. زنده باشید. فیروزه بیا ما شدیم وکیل صاحب تکاو خوشحالی؟ چی شد؟ بگو بهمون چی شد؟ گفت رها شدی بس دیگه. قاضی صاحب گفت شما از نکاح شدگی رها میشین دیگه. 4 روز بعد بخیر. تشکر. قاضی ادام بکنه نکنه خودش قبول کرده دیگه. به ما چی؟ خودش خواسته. کسی که خود میگه دیست کردی به گردن بکشی باید. خودش ایره خوش کرد که خوش کرده دیگه. آزیاد آزارش کلش گشنگیش سیریش ورداره دیگه. کریمه میگه سگوری دیگه خود کدام که به نماده خودش که ما بسازه جور بیا نوکری کنه چایش دم کنه به خود رتیس بود آزار میته نمیته به من مربوط نیست به خواهش خود کرده و مجبور است که ما را پیشش نوکری کنه دیگه نوکر شو برش خلاص نسرین
نصری قلفش چی کنی؟ کلیره کلیر نه هر چی که میکنی در حاضر کلیر نبود این کار خود ماست ما صبح استاد کرد گفت بازی میشه و کلیر نبود از کجا خبر شد نه گناه توسته تو که تا تسلیم نشدی چرا نوکری ولی رو تسلیم شدی هر وقت ما تو کلیر میکنم هر وقت بس کلا و هر وقت باز گزارش نه من برات میگم هر وقت که کار میکردی گزارش هم در بدون نموده بود این گناه ما بود در جیب از این مانده بود نه دیگه خب گناه من نبود حالا چرا گفتی خیلی از یعنی خود شما قرآن بانم نگفتی من از کلا خود اومده دیگه نمیره دیگه کلیار دانه دانه تا تسلیم نشدی نوکری ولی تسلیم نمیشه خودت یعنی چیز حالا من دوشنبه اصلا قصد ندارم حاضر بشم پس فردا نیست من شاید چیزم حاضر بشه همراه هم حاضر بشه من حاضر نمیشم میکشم که بیخی تو از بین برو تا از بین رفتن هم میکشم دیوانگی نکن دیوانگی؟ یک شام بود است یک شام نکنده کجایش این میگه من نمیرم من چی کنم خود من چی کنم میتونم ما رسایی چی دقیقش من خواهید ما کتازی شدیم در اون اتاق میره در اون اتاق میره که ما بچه از این نمیگیرم ما کی در لچ بود خبر شده از کنه لچش اینه تو کنه لچ بود تیر آورد دیگه این حال ما چی کنم میتونم خودت فکر کن کار نگیم روش میگه از دیوار شکسته زن شده این چیز کنم اونجا که ما کمکی بس اون نشناسه و قرآن خدا با طرف از میشه با طرف ما نمیشه اینم خودت فکر کن این نمیخواد چی میخواد چی میخواد میگه من زندان باشم ما دیگه میگن زندان خوش دارم او خوش داره تو خوش نداره ما چی تو کنم باز کرد از اینکه ناظر نشه بگو دیگه این حال مشکل از اینه سامرا صاحب ایرا یک چیز چانس یک گپ نصیحتش که تو برس این حال میخوایم شو نوکریست ما میخوایم برش این یگان دفعه دیگه که دیگه خاطر جمع که ما میخوایم که ما کمان ما گپ بزنه که خود این است که به این صلاحیت با این اساس اونا فقط شنید اینا که تصمیم میگیرن بعدا بین خود میشینن تصمیم میگیرن ما حکمش هنوز ابلاغ نشد منتظر میشیم که ابلاغ شد فکر میکنی رها بشه؟ با در نظر داشته که دفاعی ما ترتیب کرده بودم من مطابق ماده 25 قانون اساسی چی خواستم برات گفتم دیگه خود دختر اعتراف کرد در جلسه گفت که تو جنجالا شد پدرش گفت که من داخل پسانه دوشه گیر کردم گپات ما چی کردم قانون از 1 سال تا 15 سال بود ما 3 سال گرفتیم تابا بودش رو برام دختر بود در اینجا بالا پولیش کرد دکتر تابا بهش داد ما هیچ کار نکردم نفقانه خانه مذکر گیر میکنی که دخترت خود شکایت حالا خلاف دختر هست حکم محکمه موسقینات چون باز محکمه مرافع است بالاتر میکنم بس باید میکنم های حالت کرمشه
این یک دلیل بسیار قاطع و یک دلیل مقنع به هیئت قضایی بود و دوم اعترافات خود متهمه و اینام در ابتدای اعتراف کرده بودن که برای ما فلان اینام روابط داشتیم، چندین مراتب امرای شلیات انجام دادیم. امروز اعتراف کردن؟ بله بله. و سیام میشه که دلیل اساسی که یا بالفعل شب از طرف شب بالفعل یا از مو پس خانه ای که گرفتار میشه دیگه یه از یک دلیل قوی دیگه. خود تبریک باشه ایلاسی. تشکر کنم بخیر ایلاسم. از برکت بفرمایید. با من نگاه میکنی؟ چرا نی؟ میای بخیر؟ اگر اذیت میشی مثلا حرفای زشت بزنن یا کتک بزنن یا مثلا کدام روی خوبی با تو نکنن تو چی فکر میکنی؟ اگر این گفت من میرم خانه پدرم میرم فقط پیشم قاضی نگاه کنیم پس پیشم قاضی تو میخوایم طلاق نخواستی خب ما بوده پیش دست امروز میریم ما مرم میریم برات داد خودتا؟ نه خلاص خونمو خلاص شدی برات داد با من دو قمر ببخشید خوار قمی کلمه میگه من رها شدم نه میگه ما کامل سر ما فیصله کرد گفت رها شدی تو خلاص شدی معمول اخ میگویم مذاقی سیجن افشا کرد و تاریخ 20 داغانش کنه سیست شکر یا ماشی بکنی بخیر خانه برید کاملا تنها موندم پنداز کاملا تنها این افغانی بودنشون اجازه نمیده که من رو تو خونهشون مثل سابق را بدم یعنی اینکه من الان زندانی شدم آبرویم رفته حیثیتش یه پول شده اگه برم خونه جلوی در همسایه واسش خیلی بده اگه من برم خونه پدر مادرم تصمیم دارن سرم بی سر صدا بکنن زیرا به بهانه شوهر دادن منو میخوام خونه وقت بی سر صدا میکشنم جنازه‌مو میندازن تو چاه غیرتشون گل کرده بعدن اگر بکشنه خوب میشه؟ فکر میکنم خب حالا تو میخوای چکار کنی؟ حالا هیچ دیگه من میخوایم قاضی صاحب مرا ابرا بده اعلام کنه چون که قاضی مرا 3 سال قید داده وقتی که من از اینجا 3 سال من پوره کنم برایم امکان داره بچه بیای خواستگاری بزن امکان داره اگر نیاد؟ اگر نیاید کم نیست زیاد است هر کس که خواستگار آمده مونو میگیره خب وکیلا رفته است وکیلا رفته رفتن مناسب تصمیم شد گرفت که بیا یاره من از مسئولیت خلاص صحیح میریم بالا میریم چی؟ کورس سواد آموزی میریم از سواد آموزی باز کودکستان میریم صحیح؟ این جزا دادن این به خاطر جزا نیست این به خاطر اصلاح جامعه است و به خاطر اصلاح خود از او است این خواهد کسی است که نو آمده طفلک است که مادرش نو آمده نو قید مادر 5 سال سرش بازم در خانه کسی نگاه والا یا نه این به خاطر اصلاح جامعه است اگه این رها شد با در کسی میکنه مرتکب شده میره میگه در دیگه خب بعدا چی میشه اگر همه نظام جامعه خراب میشه